سلام بچه ها، حالتون چطوره؟ این ساعت که تقریبا دیر هستش، ساعت 8:30 آخر بهاره. هوا روشنه. بچه ها چقدر تحت تاثیر بودن بده. وقتی تحت تأثیری بر اساس حرف بقیه عمل میکنی، بر اساس حرف بقیه حرف میزنی، بر اساس حرف بقیه نظر میدی، این در حقیقت یه جورایی انگار یه کپی شدی از یه آدم دیگه. حالا اگر اون آدم زیاد جالبی نباشه، در حقیقت داری منفی بودن و بدی کردن به دیگران رو به توان 2 انجام میدی. تو خودش یه بار داره انجام میده دیگه. تو وقتی تحت تاثیر اون آدم باشی و بر اساس هم حرفای اون آدم بخوای کاری انجام بدی، حرفی بزنی، رفتار بدی و منفی انجام بدی، اون منفی بودن رو چندین برابر میکنی. مثلا اگر تو سمت ریاست جایی باشی یا عملت، حرفت اثر مهمی روی یه قسمتی داشته باشه، روی بخشی یا روی سازمانی داشته باشه، این تحت تاثیر بودن تو باعث میشه اون مدیریت و اون درایت تو زیر سوال بره. قاعدتاً همه آدما میتونن مغزو بذارن کنار، مغزشون رو تعطیل کنن و بذارن دیگرون به جاشون تصمیم بگیرن، تحت تاثیر حرفای دیگرون قرار بگیرن و در حقیقت این آدما بازیچه دست آدمی شدن که تحت تاثیر حرفاش قرار گرفتن و این قشنگ نیست. مثلا موقعی که تو در مورد عملکرد یه سازمان، یک بخش نظر بدی، اون نظر خودشو داره، اون اصلا ممکنه یه سوگیری هایی داشته باشه با اون شخصی که تو اون قسمت هستش یا با اون کاری که تو اون بخش هستش، اما تو باید یک نظر متفاوت از اون بدی. مثلا وقتی رئیس یه قسمت هستی باید متفاوت عمل کنی تا اینکه بتونید تاثیرگذار باشید و نقش مؤثر و مثبتی در مورد برآیند عمل کرده اون آدما که تو اون بخش هستن تصمیم گیری کنید. حالا در مورد من اینطوریه که امروز که رفتم سر کار، خب شنبه بود دیگه، از پنجشنبه هم یه اتفاق پیش اومده بود و به من گفته بودن که فلان قسمت که تو اون هستی عملکرد ضعیفی داره. خب بر اساس یه آمار اشتباه این رو گفتن، آمارشون صحیح نبود. بعد به جای اینکه ریاست بخش ارزیابی عملکرد بیاد و نظر خودشو بده، آمار خودشو بگیره، بر اساس اطلاعات خودش نظر بده، دقیقاً حرفای معاونت اون قسمت رو تکرار کرده بود. خب این اصلا خوب نیست. در حقیقت فقط منو مؤاخذه کردن، فقط منو تحقیر کردن، فقط منو اعصابمو خورد کردن. به دلیل چی؟ به دلیل اینکه معاونت اون قسمت با من مشکل داره و ریاست هم میاد بر اساس حرف هم معاونت نظر میده. قشنگ نیستش که. به نظر خودم من اونجا نشستم دارم برای سازمان شما کار میکنم، برای خودم که کار نمیکنم. بعد فکر میکنید وقتی اعصاب یه نفر رو به هم بریزید، بر اساس آمار اطلاعات اشتباه انتقاد کنید، شخص احیانا ممکنه پا بگیره، ممکنه بهتر عمل کنه؟ قطعا نه. وقتی اعصاب یه نفر رو خورد میکنی، عملکردش ضعیفتر میشه. لااقل من اینطوریم. من نمیدونم، شاید در مورد بقیه اینطور نباشه. من اذیت میشم. من وقتی اذیت بشم نمیتونم بهتر کار کنم. قطعا کارکردم پایین تر میاد. حالا
امیدوارم که لااقل از این به بعد یه ذره کمتر اذیتم کنن، بذارن کارکرد خودم و همونطور که بالا هست، نمیگم پایین آخر، همونطور که بالا هست همین بالا نگه دارم و بهترش کنم. لااقل من از ریاست قسمت ارزیابی عملکردمون اصلا انتظار ندارم که بیاد به من حرفیو بزنه که عین همون حرفو حالا خفیف شده شو معاونش هم گفته. لااقل یه حرف جدید داشته باش، برای اینکه این عمل کرده این قسمت به دست توه. معاونتش تو شاید داره بر اساس انگیزه منفی و شرورانه نظر میده، تو هم داری حرف همونو میزنی بدون اینکه اون انگیزه رو داشته باشی. تو میخوای منطقت بره بالا، تو میخوای سازمانت رشد کنه، تو چرا میای اون حرفو میزنی؟ اون این حرفو میزنه چون اصلا براش مهم نی. الان تو قسمت معاونته، اگر یه ضرری هم به این بخش برسه، به این سازمان الان برسه، خب اونو میکنن رئیس، چون رئیس حال حاضر این بخش نتونسته عملکرد مثبت رو داشته باشه. کسی که الان حال حاضر معاون هستش، گزینه بعدی میشه برای ریاست. خب اون با این انگیزه شاید داره این کار رو انجام میده، یا انگیزه بعدیش همین باشه که زیاد با من اوکی نیست. اما شما چرا؟ من از شما ریاست ارزیابی عملکرد انتظار ندارم. شمایی که میبینی من دارم برات کار انجام میدم، شمایی که میبینی من دارم بیشترین فعالیت رو انجام میدم، بعد مقایسه میکنه میگه فلان بخش داره 5 تا پرونده تشکیل میده، شما 3 تا کمه، روزی 5 تا. آخه مگه میشه روزی 5 تا؟ این خیلی قشنگه که طرف برگرده رو هوا این حرفو بزنه. حتی اگر روزی 5 تا هم باشه نمیشه کل سال این اتفاق بیفته. آره منم هفته پر کارکرد داشتم، هفته کم کارکردم داشتم، بستگی داره دیگه که مدارک دست من برسه. من که برای خودم پرونده تشکیل نمیدم، هر وقت مدارک دستم برسه پرونده رو تشکیل میدم. ضد حال حسابی بهم زدن امروز بابت این حرفا که آدم یه موقعی میگه همه چی رو ول کنه و بره. اصلا هم کارشون قشنگ نیست، اینکه نمیذارن یه آدم کار کنه. احمق وجود داره دیگه، و از اونجایی هم که به قول نمیدونم کی بود میگفت حماقت انتها نداره. واقعا همینطوره. اینکه آدم بیاد توی این سن، توی این رده سازمانی عقلشو بده دست یه رده پایین تر از خودش، واقعا حماقت محضه که بعضی هم انجام میدن. یه نامه البته نوشتم، یه نامه بلند بالا نوشتم، اما رئیسم گفت نه حالا ولش کن، آتیش زیر خاکستر نباش. طرف منو شسته گذاشته کنار، تو کل بخشمونم پیچیده که من کار نمی کنم، اون موقع من آتیش زیر خاکسترم. نمیدونم، فقط امیدوارم که مشخص بشه که من اینطور نیست و اونا دارن اشتباه میکنن. تا یه سفر دیگه، خدافظ.